پروستات غده‌ای به اندازه گردو در زیر مثانه آقایون قرار داره و این غده مایع منی رو تولید میکنه. مایعی هست برای تحرک و تغذیه اسپرم‌ها در آقایون ضروریه. گاهی وقتا پروستات دچار التهاب و ورم میشه، بهش میگن پروستاتیت یا همون التهاب پروستات که در آقایون بالای 50 سال بیشتر بروز میکنه. و ما در این ویدیو میخوایم روش‌هایی رو برای کوچیک کردن پروستات، جلوگیری از التهاب اون و همچنین روش‌هایی رو برای جلوگیری از تکرر ادرار و برطرف کردن اون که از عوارض التهاب پروستات هست خدمتتون ارائه بدم. اما در بین این روش‌ها روش خاصی وجود داره که هم برای آقایان و هم برای خانم‌هایی که از تکرر ادرار رنج میبرن خیلی مفید هست. لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. از علائم پروستاتیت میتونیم به علائمی مثل درد و سوزش هنگام ادرار کردن، تکرر ادرار مخصوصا وقتی که شب هست، وجود خون در ادرار، درد در ناحیه کشاله ران، کمر و شکم، درد در ناحیه بین کیسه بیضه و راست روده، درد و ناراحتی آلت تناسلی، انزال دردناک، خون در ادرار و همچنین علائم و نشانه های آنفولانزا رو اشاره بکنیم مثل آبریزش بینی و تب و لرز. رژیم غذایی شما میتونه روی سلامت پروستاتتون تأثیر خیلی زیادی داشته باشه. پس ما میتونیم با افزودن غذاهای سالم و مکمل‌ها و ویتامین‌ها به رژیم غذایی ممکنه احتمال به وجود اومدن سرطان پروستات بعد از التهاب پروستات رو کاهش بدیم. کارشناسان معتقدن رژیم‌های حاوی چربی بالا و قند بالا ممکن هست در افزایش احتمال پروستاتیت و سرطان پروستات نقش داشته باشه. در ادامه این ویدیو به مواد غذایی خیلی مؤثر روی سلامت پروستات و مکانیسم و اثرگذاری اونها اشاره میکنم. بهتون میگم چه غذاهایی رو استفاده بکنین، چه استفاده نکنین. به درمانهای طب سنتی هم اشاره خواهیم داشت. میوه و سبزیجاتی مثل گوجه فرنگی آنتی‌اکسیدان‌های قوی مثل لیکوپن دارن. تحقیقات نشون میده رژیم‌های غذایی که لیکوپن دارن ممکن هست به کاهش خطر ابتلا به پروستاتیت و سرطان پروستات خیلی کمک بکنن. لیکوپن چی هست؟ آنتی‌اکسیدانی که میتونه شدت آسیب سلولی رو کم بکنه و تولید سلول‌های سرطانی رو خیلی آرومتر و آهسته‌تر بکنه. اگه معدتون مشکل داره و گوجه خام نمیتونید مصرف بکنید، میتونید به حالت پوره شده یا پخته شدهش رو یا محصولات دیگه‌اش رو مثل گوجه فرنگی خشک شده یا آب گوجه فرنگی رو استفاده بکنید. یادتون باشه گوجه فرنگی از مهمترین عناصر در درمان گیاهی بزرگی خوشخیم پروستات هست. کلم بروکلی هم حاوی ترکیباتی هستش که در کاهش تورم پروستات و بروز سلول‌های سرطانی خیلی مؤثر هست. کلم بروکلی رو میتونید به سوپ و سالادتون اضافه بکنید و یا به صورت خام یا بخارپز هم میل بکنید. تأثیر دیگر انواع کلم ها مثل گل کلم و کلم پیچ هم نباید نادیده بگیریم، خیلی مؤثر هستن مثل کلم بروکلی برای کاهش تورم و پروستاتیت. اما مورد بعدی حبوبات و سویا هستند که حاوی ترکیبات گیاهی خیلی فعالی هستند، با عنوان فیتواستروژن ها شناخته میشن. ایزوفلاوین ها هم یکی از این فیتواستروژن ها هستند که در حبوبات و به خصوص در سویا وجود داره. بررسی ها نشون دادن افرادی که بیشترین میزان فیتواستروژن ها رو مصرف میکنن نسبت به گروهی که کمترین میزان از مصرف اونها رو دارن کمتر احتمال بروز پروستاتیت در اونها وجود، حدود 20 تا 30% احتمالش کمتر هستش. مؤسسه ملی سرطان امریکا اخیراً ارتباط بین سویا و کاهش سطح آنتیژن اختصاصی پروستات یا همون PSA رو عنوان کرده. PSA چی هست؟ پروتئینی که توسط پروستات تولید میشه. آزمایش PSA که میزان این آنتیژن رو در خون ما اندازه گیری میکنه به عنوان آزمایش غربالگری پروستات در آقایون استفاده میشه. پس اگر در خانواده‌تون سابقه خانوادگی سرطان پروستات رو داشتید، حتما در آزمایشاتتون پزشکتون این آزمایش رو درخواست کرده. سعی کنید حبوبات پخته شده رو برای 3 بار در هفته حداقل استفاده بکنید، خیلی مفید است. مورد بعدی مصرف انار هست که منبع غنی از آنتی‌اکسیدان ها است. آنتی‌اکسیدان ها به جلوگیری از بیماری های مرتبط با استرس کمک میکنن. تحقیقات مؤسسه ملی سرطان امریکا همچنین نشون داده مصرف منظم آب انار میتونه به حفظ سلامت پروستات در آقایون خیلی کمک بکنه.
میتونید دونه‌های انار رو به سس سالاتتون اضافه بکنید یا میتونید آب انار رو استفاده بکنید، رب انار استفاده بکنید. در هر صورت انار از بهترین ترکیبات هستش برای جلوگیری از التهاب پروستات و سرطان. همچنین تکرر ادرار رو هم خیلی کاهش میده. روش دیگه برای کاهش تکرر ادرار ناشی از پروستاتیت مصرف ماهی هستش. مصرف امگا 3 و امگا 6 هم بسیار ضروری هستش. توسط بدن تولید نمیشه، پس باید در رژیم غذاییتون مصرف بکنید. پس به همین دلیل میگیم که حتما مصرف ماهی رو در رژیم غذاییتون داشته باشید. اما مورد بعدی از خانواده توت فرنگیه. توت سیاه، بلوبری، توت فرنگی از منابع عالی آنتی‌اکسیدان‌ها هستند که به حذف رادیکال‌های آزاد از بدن کمک می‌کنن که جلوگیری از سرطان رو به عهده داره. عملکردشون شبیه گوجه فرنگی هست برای سلامت پروستات. موارد دیگه مرکبات هستن که گریپفروت، لیمو ترش، پرتقال که ویتامین C شون خیلی بالاست و مصرف روزانه و منظمش به محافظت از قاطی پروستات خیلی کمک می‌کنه. انواع آجیل هم مواد معدنی روی داره که خیلی کمیاب هست و به تعادل هورمون تستوسترون در آقایون خیلی کمک میکنه. مواردی که گفتم رو حتما باید مصرف بشن، اما یه سری چیزا هم نباید مصرف بکنید. مثلا گوشت قرمز. تحقیقات نشون داده هرچی مصرفش کمتر باشه در آقایون باعث سلامت بیشتر پروستات میشه. یعنی مصرف روزانه گوشت قرمز به مقدار زیاد خطر بروز التهاب و سرطان پروستات رو 3 برابر بیشتر میکنه. همچنین مصرف منظم لبنیات با افزایش خطر بزرگ خشکی پروستات همراه هستش. پس کاهش مصرف پنیر و کره و شیر و در کل لبنیات پرچرب به کاهش این علائم کمک میکنه. مورد بعدی کافئین هست. ادرارآور هست. دفعات تکرر ادرار رو در شما افزایش میده. مصرف قهوه، شکلات، نوشابه گازدار رو کاهش بدید چون علائم بزرگی به خشکی پروستات رو خیلی کاهش میده. مورد بعدی الکل هست. الکل هم میتونه تولید ادرار رو تحریک بکنه. مردان مبتلا به بزرگی پروستات ممکنه متوجه بشن علائمشون با ترک الکل یا کاهش اون بهتر میشه. پس اگه مصرف میکنید الکل رو به مرور کمتر کنید و میتونید قطعش بکنید. و مورد بعدی مصرف زیاد نمکه. سدیم اگه بیشتر مصرف بشه علائم بزرگی پروستات رو بیشتر میکنه، تکرر ادرار رو افزایش میده. پس رژیم غذایی کم نمک و اجتناب از غذای فرآوری شده، سوسیس و کالباس و اینا میتونه برای مردها مفید باشه. اما روش‌های درمان خانگی هم داریم. پیاده روی، ترک سیگار، مدیتیشن، یوگا، مصرف مایعات در شب به مقدار متناسب و همچنین انجام تمرینات کگل بر روی تقویت عضلات لگن خیلی مفید هست. میتونید در گوگل سرچ بکنید روش‌های انجام این ورزش رو ببینید. به شدت هم توصیه میشه که خیلی مفید هست برای آقایون، حتما انجام بدن. عرض کردم عضلات کف لگن قوی تر میشن و به نسبت اون خطرات بیماری پروستات هم کم میشه. داروهایی مثل آنتی هیستامین که ادرارآور هستن و همچنین ضد احتقان ها از اونها کمتر استفاده بکنید. کیسه آب کم روی شکم استفاده بکنید به منظور کاهش علائم. اجتناب از نشستن طولانی مدت یا دوچرخه سواری میتونه پروستات رو تحریک بکنه. و در آخر مصرف مایعات به منظور کاهش عفونت هایی که در غده پروستات جمع شده مفید هستش. یه سری گیاهان دارویی هم تورم پروستات رو کاهش میده، مثل چای سبز، عصاره نوعی درخت به نام نخل اره‌ای، گرد علف چمنی، گیاه گلازین، گیاه گزنه. اینها خیلی مفید هستند و همچنین دانه‌های کدو تنبل اگه روزانه تا 10 گرم مصرف بکنید نتایج خیلی خوبی برای کاهش التهاب پروستات هست. در طب سنتی هم معتقدن برای کاهش علائم پروستاتیت باید غذاهایی با طعم گرم مصرف بشه. به همین دلیل نوشیدن دمنوش شیرین بیان، گیاه دم اسب و همچنین زنجبیل و عسل بسیار مؤثر هست. ماساژ شکم با روغن گیاهی مثل روغن زیتون، روغن کنجد خیلی خوب هست برای کنترل تکرر ادرار. دوستان عزیزم اگه تا اینجای ویدیو براتون مطلب مفید آموزنده‌ای داشته لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. کلمه مفید رو برام کامنت کنید تا برسیم به بهترین راه حل برای درمان تکرر ادرار هم در خانم‌ها و هم در آقایون. به صورت که روغن کنجد یا سیاه‌دونه هر 8 ساعت به مثانه و زیر شکم و پشت مالیده بشه. بعد با پشم میبندید،
روزی 7 تا دونه خرما میخورید، چای و کافئین رو کلا کنار میذارید و هر روز سیاه‌دانی پودر شده رو همراه با عسل قاطی میکنید توی آب جوشی که ولرم شده، آبی که جوشیده و ولرم شده داخلش میل میکنید. 2-3 روز این روش رو استفاده بکنید، به مرور زمان تاثیرش رو خواهید دید و حتما در کنار این روش دوغ و ماست و لبنیات رو کاملا بذارید کنار. اگه مشکل پروستات دارید، همه داروها رو استفاده میکنید اما همچنان شب ادراری دارید، باید این ترکیبات رو استفاده بکنید تا تاثیرش رو ببینید. صمغ عربی، گزنه، مستکی و گل ختمی رو با هم دیگه استفاده بکنید. صمغ عربی، گزنه، مستکی و گل ختمی با اندازه های مساوی با هم دیگه پودر کنید، با عسل ترکیب بکنید و بعد از هر غذا یه قاشق مربا خالی میل بکنید. در کنار این روش ناحیه پروستات رو با روغن زیتون آغشته بکنید، کیسه نمکی گرم بذارید، شب ادرارتون برطرف میشه. امیدوارم این روش ها رو استفاده بکنید، از شر تکرر ادرار خلاص بشید، حالتون همیشه خوب باشه. این ویدیو رو برای دوستان و عزیزانتون هم بفرستید. اگه سوالی داشتید در کامنت ها برام بنویسید. متشکرم از حضورتون. مواظب خودتون باشید. خدا نگهدار.